باز باران با ترانه با گهرهای فراوان می‌خورد بر بام خانه. یادم آید روز باران، گردش یک روز دیرین، خوب و شیرین توی جنگل‌های گیلان. کودکی 10 ساله بودم، شاد و خرم بر روی نازک، چست و چاقو با 2 پای کودکانه می‌دویدم همچو آهو، می‌پریدم از سر جوی، دور می‌گشتم ز خانه. می‌شنیدم از پرنده، از لب باد وزنده، رازهای زندگانی. بس گوارا بود باران، وه چه زیبا بود باران. می‌شنیدم اندرین گوهرفشانی، رازهای جاودانی.